ازت خداحافظی کنم، خون میره از تنم، زنده نمیمونم. چه توقعی داری از این دستای بیچونه؟ با دستای مادرم بسته میشه چشمم. خداحافظ، اون دنیا میبینمت عشقم. گلایه‌ای نیستا، تقدیر من اینه که مادرم روی سنگ قبرم بشینه. حلالم کن مادر، دنبال من نگرد، این تیغ لعنتی آبروداری نکرد. میدونم شاید دلت تنگ شه یه روز بازم سر خاکم بشینی لالایی بگی واسم. اینجا پاییز نمیشه، برگا نمیریزه، خیابوناش هیچ کدوم آبر نداره. مامان به جرم خودکشی جهنمی شدم، اصلا نترسیا به خدا آتیش نداره. خداحافظ، اون دنیا میبینه به عشقم. این شبای لعنتی انتظار دوری بود، زیر پا میذارم این زندگی بود جسوری بود. رسم بی‌وفاییه، راهی نمونده بود، این تن داغونم و به آتش کشونده بود. بی خیال قصه ها، بی خیال خاطرات، همیشه یه روزی هست هیچ کسی نمونه با. شاید از دنیا فقط مردنش سهم ببره، یکی با مردنش اینجا دل به دریا میزنه. دوباره قصه عشق، یکی بود یکی نبود، انگاری قلب شکستم سهم این دنیا نبود. دلگیرم از آدما، گریه های بی‌امون، به همین درد و قسم دنیا مال ما نبود. مرگ این آرزوها زیر پامو خالی کرد. مادرم دنیا اینه، روزگار رحمی نکرد. دیدی جز نامردی هیچی تو دنیا نیست. مادرم دیدی که حتی سایه من پشتم نیست. یادمه گفتی مرد نیستی اگه رگاتو نزنی، نتونستم ببینمت این دم رفتنی. مادر حلالم کن، امشب میبرنم رو دست. بهت گفته بودم عروست شیر پاک نخورده است. این تن بمیره مامان مشکی نپوشیا، در خونه واسم نزنی پارچه های سیاه. مشتاتو نکوبی رو این خاک لعنتی، بعد رفتنم واسه همیشه راحتی. آبروداری کن، نگن دلت خونه، این صدای چیه که داره قرآن میخونه. وصیتم اینه وقتی زیر خاکم مادرم واسم لالایی بخونه. اینجا معراج تو از روی زخماش میشناسم. اون خدا رو دیدم بدجوری گریه میکرد، واسه خدا تعریف کرد داستان عاشق خونده لامون. فرشته ها بدجوری زانو زدن جلو. اینم از این دنیا، دنیا
Management Aşak Production